بچه‌های الان راه میانبر رو خوب یاد گرفتن اتفاقا و گاهی هم خیلی خوب کار میکنن. مخصوصا تو هنرهای تجسمی نظر من جوونا خیلی پیشرفت دارن میکنن و کارهای تابناکی هم دارن. ببینید الان تکنیک انگار بیشتر حاکمه و چیزایی که ما اون وقتا نداشتیم الان اینا دارن. خب ولی همین این ارزش ها میگم گم شده. توجه میکنید یه پشتک و واروهایی توی تئاتر معاصر و تئاتر کنونی ما، یعنی وارد تئاتر و صحنه شده که خیلی هم نیازی به این پشتک و واروها نیست. یعنی اگر فرضاً مثلا فلان حرکت رو برداری چه اتفاقی نمیفته برای اون نمایش. خب خیلی از ما هستیم که نمی‌کنیم این کار رو. آره ولی این نسل زبانش فرق کرده خیلی. سایدی هم یه چیز یاد من داده بود، میگفت ما یه گالری که میریم به جایی که نقاش یقه نقاش رو بگیریم نقاش رو محکوم میکنیم آقا تو چرا اینجوری داری کار میکنی، خودمون رو محکوم میکنیم که نمیدونیم مثلا. توجه میکنی؟ ما این کار نمیکردیم، یعنی اون نسل کمتر این کار میکرده انگار. تو تئاترش هم همین کار میکردن، مثلا خود دانشجوها یقه آدمو میگرفتن دیگه. یا تو شعر ادبیات هم همینطور بود. شعر و ادبیاتی بیشتر مطرح میشد که بالاخره از مردم و نمیدونم حرکت و نمیدونم انقلاب و خیلی چیزای دیگه مثلا نام میبردن. ببینید برش یه حرفی میزنه توی هنر، میگه که هنرمند پیام آور عصر خودشه. هر هنرمندی از عصر خودش حرف میزنه. شما اگر توی مملکت خودتون، تو سرزمین خودتون خوب کار کنین، درست کار کنین و نرین به سمتی که من بگم به زور برم مثلا این جهانی بشم. وقتی من حرفم رو درست بزنم جهان حرف من رو قبول میکنه. بنابر مد کار کردن به نظر من یه خورده شایسته شاید مثلا هنرمندای قدر ما نباشه که مثلا بنابر مد، حالا بگم چون این مد شده تو سینما مثلا این باب شده همه برن مثلا این طرفش. خب یه زمانی هم تو سینمای ما یه چیزای باب میشه که لطمه میخوره سینمای ما دیگه. یه قیصر ساخته میشه و هزاران قیصر دیگه هم پشتش میاد. من خیلی موافق بعضی حرکت‌های این چنینی آیا انوار نیستم. یعنی میگم که باید خودمون رو بشناسیم. MSSR کجایی بود مگه؟ چرا دنیا کشفش کرد؟ لورکا مثلا چی گفت که جهان اینو لورکا دانست؟ چون خودش بود این جهانی شد، یعنی جهان پذیرفتش. من میگم آقا من حسین احمدی نسبم، اینم شناسنامه منه، اصلا دوستم ندارم خیلی بگم که نمیدونم چی اینا. من میگم اون نابینا اینقدر به من آموخت. خب مگه برخس عبا داره از اینکه بگه 1001 شب به من خیلی چیز یاد داد؟ چرا ما عبا داریم از این قضیه؟ من نمیدونم. چرا آقای دولت آبادی میگه مثلا نمیدونم من حسین کرد شبستری هم خوندم؟ عبایی نداره از این قضیه، چون دولت آبادیه سر جای خودش، چیزی هم ازش کم نمیشه. ما این دریا رو حالا باید درست کنیم. حالا از این دریا شما 100 سطح هم آب برداری چیزی ازش کم نمیشه. اینجاست که وقتی فروغ میگه هیچ صیادی در جوی حقیری مرواریدی صید نخواهد کرد. اون جوی حقیری که به گودالی میریزه خود جاش مروارید جاش تو اقیانوساست دیگه. من میگم این جوهر رو باید پیدا کرد. این جوهر، حالا من بازم میگم این جوهر انسانی است اصلا. من هر چی که انسانی نباشه نمیدونم، خب دوست ندارم. من طبیعت رو خالی از انسان دوست ندارم. بیرون از جامعه و بیرون از مردم به نظر من نمیشه کار کرد. این واقعیتیه. حالا چه در عرصه ادبیات باشه، چه در عرصه تجسمی باشه، موسیقی باشه، فرق نمیکنه. شما فکر کنید مثلا قمرالملوک وزیری مگه اون وقتا مثلا چی بوده؟ یک گرامافونی بوده، یک صفحه بوده، نمیدونم آلبانی میومد یک صفحه در کوچه فیل لاله‌زار
ضبط میکرده یا نمیکرده، چه جوری میرفته تو دل مردم؟ صداش بوده، شخصیت قمر بوده. قمر نانشو به سگ میداد، به گدا میداد، به گشنه میداد، به فقیر میداد، ولی خونه‌ای که توش زندگی میکرد در پنجره نداشت. حالا تو شعری بگو که این نفهمه، شعری بگو که من نفهمم، خب که چی آخرش که چی؟ من باز میگم این حرکتی که پیش اومده حالا خیلی باید طول بکشه تا بودن و نبودنش رو چیز کنه، ثابت کنه. باید باشه، نمیشه منکرش هم بود، خصوصا توی ادبیاتمون. حالا همین فرضاً مثلا میگم همین نانوشته ها و ناگفته ها و نمیدونم نکشیدن ها و نمیدونم اخ کردن دیگران و از این چیزا، طرد کردن و حذف کردن. من اصلا با حذف مخالفم. اینکه این هست این نیست، کی گفته تو هستی هستن؟ کی تو رو اصلا باعث تو چند سالت مگه اومدی؟ چرا تعیین می‌کنی من باشم اون نباشه؟ این موجه به نظر من. موجای بزرگ‌انبیان خورده موجا رو از بین می‌برن، این واقعیت.